سلام، امین غفاری هستم. توی این ویدیو قصد دارم در خصوص اضافه کردن ESXi به سرور زابیکس صحبت کنم. اول از همه به کنسول زابیکس لاگین میکنیم. در قسمت کانفیگوریشن هاست میایم اینجا، میخوایم یه هاست رو اضافه کنیم. خب اگه هاست رو اضافه کنیم قطعا کار نمیکنه. چرا؟ چون پشت پرده داخل کنسول زابیکس اگر SSH بزنید به لینوکسش، به اون ماشینش، حالا هر اپراتینگ سیستمی که هست، شما بیایید بگید که سرویس VMware پشت پرده چیرانه کالکتور، چیزی به شما اینجا به اسم کالکتور نشون نمیده. باید چیکار کنیم؟ باید بیایم بگیم که با یک ویرایشگری، هر کسی با حالا یک ویرایشگری کار میکنه، من با نانو کار میکنم، به زابیکس وصل میشید، زابیکس سرور رو کانفیگوریشن فایلش رو باز میکنید، میایین این قسمت سرچ میکنید، کنترل W تو نانو سرچ میکنه استارت VMware کالکتورز. اینجا کالکتورز میگه که بای دیفالت این پروسس خاموشه، چون اگه روشن باشه لود میفته رو سرور. این عدد 0 رو من میکنم مثلا 3. پایین تر از این در قسمت اینجا اطلاعات تخصصی تر هستش مربوط به VMware Frequency، VMware Performance Frequency، VMware Cache اگه اشتباه نکنم، بله کش اینجاست، این VMware Cache بوده، و VMware Timeout. اینا چیزایی که مربوط به بستگی به اون environment virtualizationی که شما دارید تنظیم میشه که هرچی گسترده تر بشه این پارامتر رو دیگه باید تغییر بکنم. من اینو ذخیره میکنم، میام بیرون، یک بار میام میگم sudo system ctl restart zabbix server و الان اگر برگردم و اون کامند پروسس ها رو اجرا کنم، میبینیم که اون عدد 3 که گذاشتم 3 تا کالکتور برای من اینجا 3 تا پروسس ران کرد. این پری فورک هست، یعنی اگه توی کتاب داکیومنت زابیکس وارد بشین، صفحه 561 ورژن 6 LTS اومده در این خصوص صحبت کرده، گفته که این VMware Services رو میره، VMware Services نامبر هست. این پارامتر، این عدد، این چیزی که ما الان اینجا دستکاری کردیم، این عدد تعداد هاست نیست، اینو با تعداد ESXi هاست ها اشتباه نگیرید، این VMware Service هستش. کما اینکه اینجا خودش داره توضیح میده، میگه این VMware Service که در اینقدر صدم ثانیه هر پروسس میره این رو میخونه. خب ما الان 3 تا کالکتور داریم رانه، پس هیچ کاری دیگه با ESXi هاستمون نداریم. یه کاری هم که باید انجام بدیم، مطمئن بشید که ESXi هاست ما IP هاست ما رو میبینه. بله، IP هاست رو میبینه. داخل کانفیگوریشن قسمت هاست کرییت هاست میکنیم، یک اسم به هاستمون میدیم. مثلا من میگم یه DL 360 پی جنریشن 8 و تمپلیتش هم از نوع VMware هستش و جزو هایپروایزر های من هستش. IP آدرسش رو از طریق ایجنت اضافه میکنیم، گفتیم 192.168.2.11 هست. DNS نیم من ست نکردم، ندارم، این ایبل بای دیفالت هست. تب ماکرو شما 3 تا پارامتر باید اضافه کنید. تو نسخه های جدید باید این VMware قبل از URL بیاد. من اینا رو کپی پیست میکنم و یوزر نیم، قدیم شما فقط یوزر یعنی VMware نبود، دات VMware نبود، دالر یوزر نیم بود، VMware. خب میگه که URL چیه؟ میگم https SDK https $//2.11 username root password p@ssw0rd. اینو پیشنهاد میدم همیشه سیکرت تکست رو بزنید. ما الان 3 تا سرویس کالکتور دیدیم داشتیم، اگه اشتباه نکنم به انضمام یک رول نوشتیم. الان اگه تشریف بیارید داخل هاست ها، یه هاست اضافه شده. داخل لیتست دیتا هیچ دیتای غیر از زابیکس سرور ما نیست. 1 ساعت دیگه
که ESXi از کجا میاد؟ کانفیگوریشن هاست. این رول ما ساختیم، یک دیسکاوری داره، گفته من 1 ساعت دیگه میرم دیسکاور میکنم. شما اگر این تیکو بزنید و اکزیکیوت ناو رو بزنید، این الان شروع میکنه به واکشی کردن، یعنی وصل شدن به ESXi. یه سری دیتا ها رو واکشی میکنه تو شیرد مموری و بعد فاز دوم از طریق VMware سرویسز که صحبت کردیم، از طریق اون کی هایی که داره، اصطلاحاً فکر میکنم اسمش رو من فراموش کردم، شاید تو این صفحه باشه، سیمپل چک، میره و از طریق سیمپل چک اینا رو واکشی میکنه میاره بیرون و تو این تیبل به ما نشون میده. پس فاز اول الان داره میریزه تو شیرد مموری. VM کی ها از طریق این سیمپل چک و این حرفا میرن از داخل شیرد مموری خونده میشن، اینجا نمایش داده میشن. ما اومدیم اینو اکزیکیوت کردیم. پس الان من اگه بیام داخل مانیتورینگ هاست، اینجا باید تا چند لحظه دیگه به شرط اینکه URL یوزر و پسورد رو درست وارد کرده باشم و سیستم کالکتور من درست باشه، ران باشه، من تا چند لحظه دیگه اینجا یک سری دیتا رو خواهم دید. من ویدیو رو پاوز میکنم، به محض اینکه این دیتا اینجا نمایش داده شد ادامه ویدیو رو میرم جلو. خب ببینید الان بعد از 1 دقیقه تقریبا بیشتر طول کشید، اومد ماشین رو دیتکت کرد. یکی که من اسم دادم و بذاریم بیام داخل کانفیگوریشن هاست، یه دونه رو من اسم گذاشتم که مشخصه. از طریق اون تمپلیت ها و پروتوتایپ هایی که داخلش هست انتخاب کردیم که از VMware برو بخون، اومده دیسکاور VM کرده. اینو خودش از طریق دیسکاور VM هایپروایزر تشخیص داده. اینا رو هم از طریق VMware VM Zabbix پیدا کرد، vCenter پیدا کرد. اینا رو پیدا کرد. میریم تو مانیتورینگ. الان کار ما در از تمومه. تو مانیتورینگ قسمت هاست ها میبینیم این هاست ها رو آورده. برای هر هاست خودش یک سری حالا دیتا رو واکشی میکنه. مثلا من میگم که این DS360 که پیدا کردی هنوز هیچ اطلاعاتی ازش دریافت نکرده، فقط میدونه یه آپ تایم. خب بریم سراغ یه ماشین دیگه، ویسنتر مثلا. ببینید در مورد این ویسنتر رفته یه سری دیتا رو گرفته، واکشی کرده، گرفته آورده. در مورد CPU، مصرف CPU، تأخیر CPU، سواب، CPU یوزیج، نام دیتا سنتر فعلا خالی، حالا اگر دیتکت کنه میتونه نمایش بده. گست مموری سواب شما، مموری یوزیج این ماشین که نزدیک 1 گیگابایت ویسنتر داره استفاده میکنه. کامل شد یه سری دیتای دیگه. هاست مموری که مصرف کردیم، همینجور دیتا داریم دیگه. حالا از این به بعد این جدول کامل‌تر میشه و این ماشین در حال حاضر پاور آن هست. حالا یه چیز جالبه دیگه من اگر تو هاستا به من نشون بده، خود DS380 که من کانفیگ کردم اینجا داره میزان استوریج، فری بودن استوریج و توتال استوریج، یعنی 4 تا دیسک هایی که رو ماشین هستن، 3 تاشون یه مدل، یه سایزه، یکیشون سایزش فرق داره و میزان فری بودن دیسک ها داره نشون میده. اینم که لاگی هستش که داره همین هیستوری نشون میده، میگه چه ساعتایی چه زمانهایی داره میره به ماشین لاگین میکنه. چیزی جالبی که میخواستم بگم در مورد اینه که شما روی هاست، روی این DS380 که پیدا شده، خود ماشین رفته پیدا کرده، اگر کلیک بکنید پاور یوزیج هم جزو اون پروتوتایپ ها هست که آیتمیه که برای شما داره نشون داده میشه. ببینیم اینجا DS380 آیتم پاور یوزیج، اگه ما اینجا پیدا کنیم شما خودتون دیگه میتونید مثلا بین پاور، احتمال داره این باشه پاور یوزیج، بله اینا رو، این اطلاعات رو شما میتونید آیتم ها رو کپی کنید ببرید جای کلون کنید، ببرید مثلا برای ماشین دیگرتون استفاده کنید یا برای یک رول دیگه استفاده کنید.
خیلی خوب، تا همینجا کفایت میکنه. این هم نحوه اضافه کردن یک ESXi بود به کنسول زابیکس. ممنون از اینکه این ویدیو تماشا کردین. ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید و لایک کنید، کامنت بذارید، به دوستاتون معرفی کنید. متشکرم.